یک مهاجر جوان تاجیک در شهر نابرژنیچلنی در جمهوری تاتارستان روسیه به نام قلابان افتاده از تمام پولهای بارق جبین به دست آوردهش محروم شده است. بنا به گزارش نشریه محلی چلیابینسکی ایزویستی، بدکرداران جوان تاجیک 24 ساله را با وعده درآمد خیلی بلند از حساب سرمایه گذاری به فوندها به دام افتادند. این جوان در حساب بانکیش 175,000 روبل داشته است. به نام مشاوران مالیوی از طریق زنگ‌های تلفنی برای فریب به باوری این جوان درآورده او را باور کناندند که اگر همه پولهایش را به فوند گفتگی آنها گذراند در یک مدت کوتاه میتواند حجم پسندازهایش را 2 مرتبه افزایش بدهد. جوان زود باور به این وعده ها باور کرده همه پولهایش را از بانک گرفته به حساب گفته این مشاوران مالیوی گذرانیده است. برابر به دست آوردن 175,000 روبل این مهاجر تاجیک آن همه مشاوران مالیوی غیب زدند و رقم‌های تلفن‌هایشان که همه در شهر مسکو ثبت نام شده بود خاموش کرده شدند. جوان تاجیک وقتی فهمید که به دام قلابان افتاده است به پلیس مراجعت کرد. در رابطه با این قضیه با اتهام قلابی پرونده جنایتی گشودند، ولی احتمال اینکه این جوان بتواند پولهای خود را برگرداند خیلی ناچیز است. در وقتهای آخر هزاران مهاجران کاری از جمله مهاجران تاجیک در روسیه و کشورهای دیگر به دام قلابان افتاده با امید به دست آوردن درآمد مفت پولهای خود را به فوندهای نشان داده این قلابان میگذرانند. در اکثر حالت این همه فوندها بر دروغند و در نتیجه مهاجران بیچاره به جای فایده از تمام پسندازها که با عرق جبین و با عذاب جمع کرده خود محروم میشوند. متخصصان به مهاجران توصیه میدهند که به مشاوران ناشناسی که از نام شرکت ها و شخصیت های معروف چون گوگل، فیسبوک یا ایلان ماسک و مارک زوکربرگ به آنها وعده های آسمانی میدهند باور نکنند.